و چون ما دختر بودیم یه مقدار بیشتر رو ما فوکوس کرده بود تا روی پسر، چون فکر می‌کردم اونا بالاخره کمتر میترسن. اسم دوست پسر ابوالفضل بود و من یه جا انقدر ترسیدم وقتی که اکتور اومد تو صورتم، با تمام وجودم جیغ زدم ابوالفضل. و در حالت عادی آدم میگه ابوالفضل، نمیگه ابوالفضل. ولی خب من نمیدونم چی توی ذهنم اونجا گذشت که اینو مثلا گفتم. شاید به خاطر این بود که چند بار اسم پسر قبل از اینکه وارد چیم صدا کرده بودم این تو دهنم مونده بود. ولی وقتی چراغ روشن شد من دیدم پسر زل زده به من و دوستشم زل زده به من و منم دوستم بغل کردم و یه صحنه به شدت معذب کننده پیش اومده که گفتم من به شدت روی این پسر کراش بودم و سعی کردم که این موضوع رو درستش کنم و انگشت اتهام رو خودم بردارم. پس چیکار کردم؟ شروع کردم اسم امامای دیگر رو تند و تند پشت سر هم گفتن، در حالی که دیگه نه اکتوری اونجا بود نه تاریکی بود که من بترسم و خب خیلی کارم مصنوعی دیده میشد و خب حق میدادم که فکر بدی کنم. ولی خب مشکل دیگه ای که وجود داشت این بود که این جیغای من برای اول اتاق فرار بود و بعد از اینکه یه کوچولو رفتیم جلوتر من دیگه ترسم ریخته بود و دیگه جیغ نمیزدم و دیگه نمیترسیدم و این باعث شد بیشتر انگشت اتهام روم بره که اون کار از قصد کردم، در حالی که واقعا عمدی نبود. در طول اون اتاق فرار اون پسر دیگه با من صحبت نکرد، حتی برای حل معماها نظر منو نمیخواست و کاملا منو ایگنور کرده بود. هرچند بچه‌ها موقع خدافظی که شد اون با من یه خدافظی گرم کرد و در پایان هم وقتی که رفتیم خونه اینا به من پیام داد و با هم صحبت کردیم. ولی حدوداً یه هفته بعد سر یه چیز کاملا چرت و کوچیک رابطمون به هم خورد و دیگه با هم صحبت نکردیم و کلا اون مغازه رفت. یعنی وقتی من دیگه اونجا رد می‌شدم داخل نبود و دیگه هیچ وقت ازش خبری نشد. راستش رو بخواین هرگز نفهمیدم که آیا واقعا اون کار من ناراحت شده بود و سر همین موضوع یه بهونه کوچیک ایجاد کرد و گذاشت رفت، یا نه یه چیز بزرگتری تو زندگیش بوده که من نمیدونم. در هر حال این بود خاطر من. امیدوارم لذت برده باشین. برای ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوبم لطفا سر بزنید.